اما با محبتی که تو و زن داداش داشتین هیچ وقت نشده نبودشون رو حس بکنم. واقعا؟ حالا انقدر بزرگ شدی که دیگه به محبت ما احتیاجی نداری آره؟ نه داداش اصلا اینطوری نیست. محبت تو و زن داداش برام افتخاره. شما این همه سال منو مثل دختر خودتون بزرگ کردین. چون تو مثل دخترم یا عزیز دلم. من خیلی خوشبختم داداش که برادر و زن برادری مثل شما دارم. منم خیلی خوشبختم عزیز دلم که یه خواهر و دختر مهربون مثل تو دارم. از خدا میخوام که سایتون رو همیشه بالا سرم نگه داره انشالله. آمین. خیلی خوب دیگه کافیه. امروز روز گریه نیست، روز خنده است. پس لبخندتو نشون بده عزیزم. خوبه آفرین. آفرین دختر خوب. ای بابا دختر خوب چرا هنوز اینجا وایسادی؟ برو و دوستاتو برای تولد دعوت کن بیان اینجا. درست نمیگم؟ چون ما امروز میخوایم تولد جانان رو جشن بگیریم.